دختر 10 ساله دارم همیشه بهش میگم مهمترین مسئله زندگی تو انتخابه. انتخاب همسر، انتخاب دوست، انتخاب رشته تحصیلی، انتخاب شغل و خیلی انتخاب‌های دیگه که ممکنه مسیر زندگی تو رو عوض کنه و حالا یا به بیراهه ببرتت یا کلاً 360 درجه ببرتت به سمت خوشبختی. بهترین تصمیمی که گرفتم این بود که از ایران رفتم. به نظر من تو زندگی اگر میخوای یه چیزی رو به دست بیاری، بهای اون به دست آوردنش رو باید بدی. شما برای هر چیزی که میخوای به دست بیاری یا باید پولش رو بدی یا باید بهاش رو بدی، حالا یا اقتصادی یا حالا فکریه یا به قول معروف اینجوری دیگه. سلام جناب، شبتون بخیر. سلام، مرسی، شب شما هم بخیر. سوال ما این هستش که بهترین تصمیمی که تا به الان توی زندگیتون گرفتین چی بوده؟ بهترین تصمیمم والا تصمیم‌های مختلفی بوده، ولی اصلی ترینش و اون چیزی که تو ذهنمه و خیلی بهش عشق دارم اینی که تغییر شغل دادم در سن 23 سالگی و از شغل آژانس کار میکردم و کارهای فنی و اینا میکردم، اومدم تو شغل راننده جرثقیل. بعد عرضم به حضور شما جرثقیل واقعا خیلی عشق داشتم بهش و یک کار فنی و تخصصیه. عرضم به حضور شما پیشرفت مالی، پیشرفت خودم، خیلی شغلمو دوست داشتم و اینا. اصلا زندگیمو از این رو به او رو کرد، چون که خیلی دوست داشتم شبا بهش فکر میکردم. اصلا شبا باورتون نمیشه خواب نداشتم، به یکی عشق به یک کار داشتم و یه شغل فوق العاده پردرآمدیه. ولی خب آدم عشق تو کارش داشته باشه، حالا فرق نمیکنه، شغلای مختلف هستن، مهمی که آدم با عشق کار کنه. ولی که من از سن 23-4 سالگی که وارد شغل شدم، خدایی پیشرفتم تو این 5-6 سال اندازه 15 سال بود، یعنی 2 برابر پیشرفت کردم. درآمدش خیلی عالیه، شغل تخصصیه، پرستیژش خیلی خوبه و اینکه افتخار علاقه‌مند کسایی که راننده میخوان بشن، من نظرم اینه که بیان راننده‌های ماشینای راهسازی بشن، مثل جرثقیل، مثل لیفتراک، مثل کارهای لودر. اینا یه شغلای تخصصی، هم درآمدش خوبه هم کارش مشخصه دیگه. شغلای خورده تجربیه، باید آدم بالاخره یه چندین سال تجربه بره کسب کنه، از شاگردی شروع کنه و اینکه خیلی به خودش مغرور نباشه که حالا من شاگردی، حالا چند سال من باید شاگردی کنم. شغلات تجربیه، هرچی تجربهشون بیشتر بشه خیلی بهتر میتونن در آینده کار کنن، پیشرفت. من خودم 5-6 سال 2 سال تو راننده جرثقیل شاگردی کردم بدون هیچ حقوقی پیش آشناها. گفتم من حقوق نمیخوام، میخوام بیام یاد بگیرم. بعد چند سالم 2-3 سالم مکانیکیشو رفتم یاد گرفتم. یعنی شغله رو کامل 5-6 سال شاگردیشو کردم بدون هیچ مزد و منتی، ولی تو 2 سال تمام این 5-6 ساله جبران شد. دیگه خدایی الان هم از این به بعد تو 2 سال همه اونا جبران شد. از این به بعدم درآمدم خوب شد، خدا رو شکر. برای پدر مادرم تونستم یه خونه‌ای بخرم، برای خودم وسیله خودم جرثقیل تونستم بخرم، سواری زیر پام، سواری زیر پای پدر مادرم، یه زمین باغ شهری خریدیم تو 5-6 سال. ولی خدایی 7-8 سال زحمت کشیدم بدون یه چی میگن پاداش بیدرنگ. یعنی همون لحظه آدم پاداشش گیرش نمیاد، ولی بعدها اینقدر که از این تجربیات و علم خودت میتونی استفاده کنی که دیگه همه او گذشته جبران میشه. خیلی ممنون از وقتی که خواهش میکنم، قربونتون برم. ممنون، خوشحال شدم، زحمت کشیدید. بهترین تصمیمی که گرفتم برای من البته درس نخوندم و رفتم سراغ موزیک. یعنی ترک تحصیل کردم یه جورایی بعد از گرفتن دیپلم
و رفتم سراغ موزیک. بهترین تصمیم زندگی من این بوده. چه تغییرات مثبتی ایجاد کرد توی زندگی؟ خب من به درس خوندن علاقه نداشتم شخصا و میدونستم که وقتی علاقه نباشه پشتکار و چیزای دیگه هم خب بیفایده است دیگه. من هر چقدر که روزی 10 ساعتم به فرض مثال بخوام درس بخونم، وقتی علاقه این نباشه لذت نمیبرم و یه جوری انگار تو زندان هستم. به خاطر همین دیگه این کار رو رها کردم و کاری که دوست داشتم انجام دادم. رفتم ساز خریدم و شروع کردم به آموزش دیدن و دوره دیدن. یعنی از این تصمیم راضی تر هستی نسبت به درس خوندن؟ برای من اینجوره. شاید یه نفر دیگه عاشق درس خوندن باشه و بخواد این کار رو انجام بده و نتیجه هم بگیره. برای من اینجوری بوده. شاید برای یکی دیگه درس خوندن به صلاحش باشه، علاقه داشته باشه. تا الان پشیمون اصلا نشدین از این؟ نه پشیمون نشدم. از تصمیمی که گرفتم پشیمون نشدم. انشالله که موفق باشین، به کارتون برسین. دستتون در نکنه. ممنون از وقتتون. شبتون بخیر. بهترین تصمیمی که گرفتم این بود که از ایران رفتم. به سلامتی کجا؟ من الان ساکن قبرس هستم، برای تحصیل اونجا هستم و واقعا یکی از بهترین تصمیمایی بود که تو زندگی. راضی هستی؟ بله خوبه. برای کسایی که ممکنه مقصدشون قبرس باشه چه توصیه‌ای، نکات خوب، نکات منفی؟ در واقع برای تحصیل مثل یه پل میمونه برای کشورهای اروپایی و آمریکا و کانادا خیلی خوبه. یعنی برای مهاجرت اول خیلی خوبه و اینکه کشور خوب و آرومیه، امنیتش خیلی بالاست، مخصوصا برای دخترها آزادی زیادی داره. پس راضی هستیم به صورت کلی. خب شما خان، شما بهترین تصمیمی که گرفتید؟ این که سال آخر تصمیم گرفتم از رشته خودم تجربی تغییر رشته بدم و رفتم کنکور هنر دادم دیگه. راضی هستین از این تصمیم؟ آره، که هم رتبه خوبی تونستم کسب کنم و اینکه الان تو دانشگاه و رشته که دوست دارم تحصیل میکنم. توصیه‌تون به کسایی که میخوان مثل شما تغییر رشته بدن؟ اینکه وقتی که مثلا برای انتخاب رشته‌ای که میخوان بکنن، پایان راهنمایی، اول فکرشو کنن و تصمیم قطعیشون رو بگیرن و اینکه اگه خانواده هم مشکل داشته باشن با هم فکری و صحبتشون رو بکنن و اینکه وسط راه اینکه دچار مشکل نشن، گیج نشن که بعد مثل من حالا اون اذیت‌هایی که بشن سر امتحان نهایی یا مثلا اون رشته‌ای که دوست ندارن و همینطوری به زور دارن جلو میبرن، ولی در صورتی که علاقهشون یه چیز دیگه و چیزی که دوست دارن رو ادامه بدن، در هر صورت موفق میشن. تصمیم اینه که امید داریم به فردای بهتر. امید داریم به فردای بهتر که انشالله با تلاش و کوشش جوانهایی که نخبه هستن توی این مملکت بتونن به نتیجه مطلوب برسن، این مملکت رو به اون جایگاهی که لازم هست برسونن. بهترین توصیه‌ای که شما به عنوان یه بزرگتر میتونین به جوونا توی این روزا داشته باشین چی هست؟ تلاش و کوشش بیوقفه، بدون چشم داشت به مسائل مالی، تلاش خودشونو بکنن تا انشالله به نتیجه مطلوب برسن. سلام جناب. سلام، شبتون بخیر، متشکرم. سوال ما از شما این هستش که بهترین تصمیمتون توی زندگی چی بوده؟ حالا من فکر کنم بهترین تصمیمی که تو زندگیم گرفتم همون اولین بار بود که دست به قلم شدم و یعنی با عشق و علاقه تمام و کمال شروع کردم به نویسندگی و تصمیم گرفتم نویسنده بشم. الان نزدیک به 25 سال از اون روز میگذره و من الان یه ترانه‌سرای حرفه‌ای هستم و 2 مجموعه ترانه چاپ کردم. اولی شطرنج اسمش بود، دومی سوء زنانگی. من اسمم بهزاد مینا هست و سلامت تو شیراز اینجا چهارشنبه‌های دوم هر ماه انجمن ترانه دارم و یک نشست در واقع ترانه پژوهی و موسیقی پژوهی داریم ما. دیگه به نظر من هر کسی باید بره دنبال عشقش و دنبال دلش و من همیشه یه دختر 10 ساله دارم، همیشه بهش میگم مهمترین مسئله زندگی تو انتخابه. انتخاب همسر، انتخاب دوست، انتخاب رشته تحصیلی، انتخاب شغل و خیلی انتخاب‌های دیگه که ممکنه مسیر زندگی تو رو عوض کنه و حالا یا به بیراهه ببرتت یا
کلا 360 درجه ببرتت به سمت خوشبختی. چه دستاوردهایی از این زمینه که توش فعالیت میکنید داشتید؟ خب میگم اول که هنر از بعد شخصی اول برای ارضا شدن روح و روحیه خود آدمه. یعنی اولین ثمره کار هنری اینه که تو اول خودت از نظر روحی ارضا میشی و لذت میبری و بالاخره میتونی جهان بینی و مانیفست تو با دیگرون به اشتراک بذاری و دیگرون رو هم در جهان بینی خودت شریک بدونی. سوال ما این هستش که بهترین تصمیمی که تا به امروز تو زندگیتون گرفتید چی هست؟ بهترین تصمیمی که من تا امروز گرفتم تصمیم‌های اقتصادی زندگیم بوده و به نظر من توی زندگی یکی از ارکانهای مهم اقتصاده، مخصوصا الان که حالا یه ذره اقتصاد یه ذره بد شده به قول معروف، ولی خب از این نظر تصمیم مهم این بوده. حالا اگه تصمیم اقتصادیتون چی هست اگر امکانش هست بگم؟ یعنی از تصمیم اقتصادی من این بود که اولا خیلی علاقه به کار هنری داشتم ولی خب به خاطر شرایط زندگیم نتونستم کار هنری رو ادامه بدم و رفتم تو کار به قول معروف معامله و املاک و کار اینجوری و خب به قول معروف حالا یه نیمچه تلاشی کردیم، یه کاری انجام دادیم و یه به قول معروف یه کار مهم رو تونستم انجام بدم و حالا تونستم حالا در حد خودم پول درارم نسبت به سنم، نسبت به حالا سن جوونیم تونستم حالا یه قدمای مثبتی رو بردارم. با توجه به تجربیاتی که خودتون به لحاظ اقتصادی تا حالا به دست آوردین توی زندگی، یکی از مهمترین تجربیاتتون چی بوده که بقیه جوونان بتونن استفاده کنن؟ تو کارهای اقتصادی معمولا باید ریسک کنین. من خودم یک بار تو یکی از اون ریسک کردن و بد خوردم زمین، مجبور شدم که اصلا 2 ملک رو بفروشم و قیمتم رفت بالا و من اون موقع کامل یه جوری واقعا ضعیف شدم از نظر اقتصادی، ولی خب ناامید نشدم، دروغ نگم، دوباره انجام دادم و دوباره حتی از اون موقع هم بهتر شدم، برش گردوندم به قول من. ولی خب مسلماً ریسک کردن و خیلی ها حاضر نیستن قبول کنن. ما همیشه چیزای خوب و دوست داریم، میگیم کاش اینو داشتیم، کاش اونو داشتیم، کاش این ماشین رو داشتیم، کاش اون خونه رو داشتیم، کاش به قول معروف اون حساب بانکی رو داشتیم، حالا هر چیزی، کاش یه گوشی خوب داشتیم، ولی حاضر نیستیم به خاطرش تلاش کنیم، حاضر نیستیم به خاطرش بجنگیم، از خیلی چیزامون بگذریم، خیلی ساعت‌ها رو مشغول باشیم، مشغول کار باشیم. همیشه میخوایم اون تفریحات باشه، اون حالا ببخشید اون ایدئالامون باشه، ایدئالای زندگیمون، و همیشه بگیم که با اون ایدئالا همه چیمون سر جاش باشه، اقتصادمون هم خوب بشه، وضعیت اقتصادیمون هم خوب بشه. اینجوری نمیشه. به نظر من تو زندگی اگر میخوای یه چیزی رو به دست بیاری، بهای اون به دست آوردنش رو باید بدی. شما برای هر چیزی که میخوای به دست بیاری یا باید پولش رو بدی یا باید بهاش رو بدی، حالا یا اقتصادی یا حالا فکریه یا به قول معروف اینجوری دیگه. خیلی ممنون از صحبتاتون، ممنون از زمانی که گذاشتین. شبتون خوش، خدا نگهدار. خدا نگهدار. خیلی ممنون.